حکومت برایش دو سر سوز بود. حکومت که میدانست قدرت موشکیاش چه میزانه است، چون موشکی نبود که توسط نیروهای نیابتی استفاده نکرده باشد، پس تنها عواملی که باعث شدن ایران به این نتیجه برسد که حمله موشکی به اسرائیل بکند، همان عوامل نفوذی هستند که باعث شدن دست ایران برای جهانیان رو بشود که هیچ در چنته ندارد. مقامات حکومتی چرا در روزهای اخیر از نایی ساخت بمب اتم صحبت می‌کنند و بگونهای دنیا را تهدید به ساخت بمب اتم می‌کنند؟ جوابش بسیار ساده است. حکومت که همیشه به دنبال پروپاگاندا و تبلیغات بوده، این بار با حمله به اسرائیل دو سرسوز شد، یعنی هم نشان داد که هیچ قدرتی در چنته ندارد و هم تنها مانع دفاع هوایی خودش را ناکار آمد و در حمله اسرائیل از بین رفته